اوشتا، تندرستی و درود بر بینندگان و شنوندگان برنامه زرتشت از طریق تلویزیون پارس و سپاسگزاری از مهندس ما امیر شهرتی. برنامه را آغاز میکنیم این هفته و برنامه این هفته درباره شاهنامه است که ما چه آثارهایی در شاهنامه میبینیم درباره گاثا، نوشته‌ها و سرودهای زرتشت و خود زرتشت. و برنامه منو ادامه میدیم. امروز مهمانان ما استاد دکتر جعفری هستند و دکتر مازیار قویدل که از سوئد امروز در استودیو ما در لس آنجلس هستند. آقای قویدل در ایران تحصیلاتش رو مهندسی در کشاورزی کرد و پس از آن از سوئد از دانشگاه سپنتا دکتراشون رو گرفت. و اولین پرسش که من دارم از این دوتا خردمندان این هستن که ما چه آثاری در شاهنامه میبینیم که فردوسی به ما داده درباره گاثا. استاد جعفری، شما یه مقدمه میتونیم به ما بدین؟ من درباره شاهنامه میخوام بگم، درباره آنچه که درباره پیام زرتشت در شاهنامه میبینیم اون رو میگذاریم برای باید گفت فرزندم مازیار قویدل. من درباره شاهنامه همین میخوام بگم که شاهنامه در میان همه نوشته های فرهنگی و دینی با دانش امروز، با دانشی که باستانشناسی، زبانشناسی، تاریخشناسی، مردمشناسی همه این شناسی ها رو دارن، تنها نوشته ای هست که میگوید خداوند جان و خرد مردم یا انسان را آفرید و پس از اون گفتگو از 1,500,000 سال پیش درباره درباره غارنشینی، هیچ کدومشون دیگه درباره غارنشینی گفتگویی ندارند. گفتم فرهنگا و اون داستانهای دینی، ما از غارنشینی آغاز میکنیم و یک تا یک نشان میدیم که انسان چه چیزهای تازه‌ای پیدا کرد، چه کشفهایی کرد، چگونه از غارنشینی غارهای مصنوعی میسازه و سپس غارهای مصنوعی رو نزدیک هم میکنه و این به شهر و شهر به شهرستان، شهرستان به سرزمین و سرزمین ها به جهان میرسند و جهان شناسی رو میکنیم. این شاهنامه باید گفت بیمانند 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 است. و اکنون میخواهم ببینم مازیار چگونه آغاز میکنه گفتگوش. پرسش من از دکتر قویدل اینه که ما چه پیام هایی ما هم میخواییم جستجو کنیم و آموزش بگیریم
درباره زرتشت در هر کتابهایی باشه، نوشته هایی باشه که چه آریایی باشه، چه یونانی باشه، چه از جاهای دیگه باشه، که بتونیم این دانش رو کسب کنیم که چه آثارایی در شاهنامه برای ما مانده هست که یه نور و یه نشانی در باره اشو زرتشت یا گاثا، سرودهای زرتشت، برای ما مانده در شاهنامه. همینجور که توضیح داد استاد جعفری، شاهنامه یک کتابی هست که واقعا در هیچ جای جهان پیدا نمیشه. درباره تاریخ نامه ما آریایی ها، از همین جور که استاد گفتن، از زمان غارنشینی و کشف آتش، که درباره آتش هم از دکتر قویدل میپرسیم، دو سه تا پرسش به خصوص داریم و در شاهنامه نشانی شده درباره آتش و پادشاه هوشنگ که شکار می کرده، به چرختی آتش کش شده یا پیدا شده. و آقای قوی دل، خواهش میکنم. سپاسگزارم، من بی اندازه سپاسگزارم از پدر بزرگوارم بابا دکتر جعفری و شما که منو فراخون دادید اینجا باشم. راستشو بخواید من خانوادم، بچه هم هیچگاه پدر منو ندیدن، چون من بسیار سن کمی جوان بودم که پدرم درگذشته و بچه های من به نام پدر من با دکتر جعفری آشنا بودن و میگوین همواره که دکتر جعفری پدر راستین شما هست و بدین گونه باید بگم که هست. من هرچه کوشیدم و اگر دانسته‌ای به دست آوردم از استاد جعفری، از پدر بزرگوارمه. نادانسته هم که بسیار زیاده از خودمه. درباره شاهنامه باید با آگاهی برسونم که از ویژگی های شاهنامه برخورداره که ما در هیچ جای جهان، در هیچ نوشته‌ای، در کارهای کهن نمی‌بینیم. شما هفته پیش بودید در مرکز زرتشتیان کالیفرنیا در وستمینستر که من گفتگویی داشتم و نگاهی کردم به ایلیاد و کارهای هومر، فرهنگ یونانی و فرهنگ ایرانی و شاهنامه. شاهنامه اگر گام به گام پیش بریم، می‌بینیم که ارزش‌هایی درش هست که با همه دانش‌ها و دانسته‌ها و یافته‌های بشری و انسانی سازگاره. اگر از آغاز کتاب نگاه بکنیم، شما اشاره کردید به آموزه‌های اشو زرتشت، همین که خداوند جان و خرد به کار میره که اینجا جاش نیست که من بخوام بازش کنم، این اهورامزداست که خب استاد 100% برای شما گذاشتن که اهو هستی بخش، اهورا هستی بخش بسیار گسترده و اهورا مزدا، مز که همون مز توده دانش، توده دانش، و این دانش بسیار گسترده و فراگیری که هست و دارنده اون همون اهورا مزدا هست که درست همخوانی داره با آموزش هایی که من استاد جعفری گرفتم و جاهای دیگه هم پژوهش کردم. پس از آغاز با نام خرد آغاز میشه و پیوستگی شما با گاتاها یا گاثاها یا گاتا میبینیم. گفتم گامه هایی که در شاهنامه ما داریم با دانش امروز سازگاره. یکی این که در این شاهنامه پای انسان روی زمینه. در بخش های دیگه، چه یونانی، چه آفریقایی و دین های ابراهیمی، بدین گونه هست که همه کار از بالا میاد، دستوریه. شما اگر جوپیتر رو بگیرید، پدرش رو ببینیم، کرانوس رو ببینیم، همسرش رو ببینیم، افرودیت رو ببینیم و همه خدایان دیگر، مارس رو ببینیم، آرس رو ببینیم، همه اینا رو که میبینیم، اینها دستن در کار سرنوشت سازی یا سرگذشت سازی برای جهانیان هستند. در آیین های ابراهیمی پهلوانانشون در رخت پیامبری و امامی و رهبری هستند. در فرهنگ یونانی انسان دستن در کارن و برای آنچه که آموزگاران به هر روی حال چه بگم دهه 40 و 50 که اینها میگفتن فرهنگ ایرانی
پسرکش فرهنگ ایرانی یونانی پدرکشه و اون پیشرونده است و این بازدارنده که اشتباه بسیار بزرگیه، چون اگر دست کم سر کتاب استاد نفیسی رو وامی کردن درباره ایلیاد و نگاه میکردن که کرونوس 7 بچهشو خورد و از میان برد و جوپیتر هم چون شنیده بود که میاد میخواست بخوره، مادر جوپیتر اونو پنهان میکنه و یه سنگی در قنداق میذاره و این خدای بزرگان ها اونو میخوره، گمان میکنه جوپیتر، تا جوپیتر میاد و به همین گونه که میدونید در کارها دست داره. در حالی که این چیز نسبتی که به شاهنامه فردوسی میدن و فرهنگ ایرانی، داستان سهرابه که باز اونم از اونها ازش آگاهی ندارن که در اون سخنرانی هست. من در فیسبوک، در یوتیوب گذاشتم و خود انجمن زرتشتیان میذاره که میخواد ببینید. پس آغاز کار با نام خرده. در همه ی متون کهنی که ما نگاه میکنیم، اینها استاد زنده‌یاد محمد جعفر محجوب کار کرده رو این پژوهشاش رو نگاه کنیم، ببینیم که متون کهن به جز کتاب حافظ که گردآوری شده و کار مولوی که یک باره آغاز میشه بشنو از نی چون حکایت میکند و از جدایی ها شکایت میکند و یک بار هم پایان میگیره، همه ی متون کهن آغاز میشه با نام خداوند و خداوندی هم که بیکار ببره حالت اللهی داره، یعنی اسلامی داره و آیین‌های ابراهیمی توشه. پس از اون میاد به پیامبر میرسه، پس پیامبر اسلام، نه هرچی پیامبر دیگه، و پیاد امامان میرسه. پس از اون که این ستایش ها رو کرد، میاد از سرنوشت خودش، دوستانی که بهش یاری دادن، میگه سرنوشت خودش میگه و سپس میاد به آنچه که در اون مایه کتاب یا متن کتاب میپردازه و خداحافظی میکنه میگه. در شاهنامه چنین نیست. در شاهنامه با خداوند جان خرد آغاز میکنه، سپس ستایش خرده، یعنی پای انسان روی زمینه، انسان باید رای و داد و خرد داشته باشه و گزینش همواره با خودشه، پاش رو زمینه. نمیدونم آتش، برای نمونه که گفتید که من در هنگامش پاسخ میدم، آتش از آسمون نمیاد، حدید از سما نمیاد و این آتش در زمین پیدا میشه و راه افروختنش. پس از اینکه از ستایش اهورامزدا یا خداوند جان و خرد گذشت، میاد به ستایش خرد میرسه و میپردازه که خرد بهتر از آن چیزت داد، ستایش خرد را به از راه داد، و میاد میره. پس از اون میاد به ستایش و آفرینش مردم میپردازه، یعنی باز هیچ پیامبری، هیچ چیزی، امامی نقشی در اینجا نداره. بخش چهارم میاد در آفرینش جهانه و در این بخش ما نگاه میکنیم، در این آفرینش جهان همه ی آنچه که در شاهنامه آمده است به جز یک چیز با دانش امروز سازگاره. آنچه که سازگاری نیست، حتی بیگ بنگ که میگن در اونجا ما پیدا میکنیم که ایزد زناچیز چیز آفرید، درست هماخوان و هماهنگ با بیگ بنگ. در اونجایی که میاد به گردش میپردازه، گمان میرود بر پای دانش آن دوره که زمین هست، ثابت ایستاده است و آنهای دیگه میچرخند. خب این تنها چیزی که با دانش امروزه، بقیه‌اش سازگاره. پس از اون میاد در یک جایی هست به ستایش پیامبر میپردازه که این ستایش پیامبر یک شگفتی‌هایی درش هست که در آغاز کار فردوسی میگه تو این را دروغ و فسانه مدان، به یکسان روش یا به یکسان روشن زمانه مدان، هر آنچ که اندر خورد با خرد دگر در ره رمز معنی برد. یعنی میگه آنچه که من نتوانستم بگم و مرا از میان میبردن، رمز درش هست که من در دنبالی سخن نمونه های از این رمز ها رو میارم که در کتاب آینده من به نام راز و رمز های شاهنامه اینها گشوده میشه و در دست شما گذاشته میشه، برداشت های خودم هست. پس شاهنامه گام به گام که پیش میاد اینه. اون بخش پیامبر که میاد بسیار آشفتگی داره، گیریم که اصلا از خود فردوسی باشه، چون اگر بخوایم بر پایه شناخت هایی که از فردوسی و هنرش داریم نگاه کنیم، از این 20 سرود شاید چند تاش، 3-4 تاش از فردوسی باشه، با اون سازگار دنبالش نباشه. با این روی میگیم باشه، من براتون باز میکنم که اونجا چی گفته، این ناسازگاری ها رو بگم، چون شنیدم که کسانی گفتن این فردوسی استاد سخن مسلمان است، که همچی چیزی اصلا راستش یه خورده خنده داره، براتونم میگم چرا. شما در آغاز که میاد گفتگو میکنه که اگر میخوای راه خوب پیدا کنی، به راه پیامبرت راه پیدا بکن و
در هر دو سرای بخوای رستگار باشی این چنین است و آنچنان. سپس میاد و میپردازه نشون میده که چهار امامیه، که چهارم علی جفت بتول یا شاه سوار. خب پس این دلدل سوار بدین گونه. پس بخش نخست میاد چهار امامی میشه یا سنی میشه، خودشو اینجور نیشه. پایین تر که میره شیعه میشه یک باره، ولی این شیعه شدن یه جورایی انگار که دستی دستی این کار کرده، اگر کار خودش باشه که میخواد بگه چگونه است این و چه زوری بالای سر من بوده. یکی اینکه زبان از دیدگاه فنی یهو میگه که خداوند امر و خداوند نهی، یه بار برمیگرده زبان از ایرانی برمیگرده، یعنی این زبان من نیست، یا بهش فشار آوردن یا اینکه زبان خودشه. سپس میاد میگه که این حکیم چون دریا رو ناپدید و بی انتها دید، گفتش که اینجا غرق میشه و کسی از غرق شدن راهی پیدا نمیکنه، پس بهتره من با نبی و وصی دوست بشم. ببینید نکته اینجاست، من با نبی و وصی دوست میشم. میدونید برای چی؟ این همون نبی و وصی هم که باش دوست بشم باز غرق میشه، ولی در اون دنیا اینا یار وفی دارم و اینا دوستای منن. یعنی به اندازه اینو زیبا کار کرده که نشون بده که یا اینا از اون نیست شاهنامه، یا اینکه خود فردوسی خواسته بگه که این باری زوریه که بر من گذاشتم. بر این پایه ما نگاه میکنیم همه چی بر پایه خرد. سپس میپردازه و سپاسگزاری میکنه از کسانی که بهش یاری دادند و به شاهنامه های دیگه و کسانی که در کنارش نشستن با نام، از نیشابور بوده، از مرو بوده، از هر کجا بوده در کنارش نشستن و اینها درباره شاهنامه به اون یاری دادن و اگه موبد بودن یا موبد نبودن. پس این سرنوشت شاهنامه یا سرگذشتشون، سرنوشت نیست، سرگذشت شاهنامه بسیار دانشی است، بر پایه دانش و علم است و خرد ورزان است و خردمندان است. این بخش خود شاهنامه که دیگرگونیش با همه کتاب‌های دیگری که در بخش فارسی ما داریم داره. پس پرسش باز این بود که همخوانیش با آموزه‌های اشوزرتشت. در آغاز سخن این که گفتم که 100% که مسلمان نیست، اصلا یه خود خنده‌دار میشه اگه بگیم فردوسی چیز به اندازه شوخیه. نمیخوام بد بگم یا هیچ بحث دینی من نمی‌کنم، پژوهش درباره فرهنگ ایرانه. با این روی اگر بخوام من بگم که استاد سخن زرتشتی هم بوده، اینو من به این نرسیدم که زرتشتی بوده، گرچه همه جاش جا به جای اون آموزه های زرتشته، آموزه های زرتشت از آغاز تا پایان هست. و یک ویژگی در شاهنامه هست که من اینو نمونه میارم از کارهای اسلامی. ببینید در آیه های اسلامی میان و هر جا میخوان یه بخش رو بگن میگن بسم الله الرحمن الرحیم. خب من باورم اینه که اگر شاهنامه رو میخواییم بخونیم، آغاز کنیم 4 سرود یا بیت رو با خودمون بخونیم، سپس بپردازیم به خوندن شاهنامه، مانند همون بسم اللهی که در اونجا گفته میشه. یعنی بگیم به نام خداوند جهان و خرد که زین برتر اندیشه بر نگذرد، خرد بهتر از آن چیز داد، ستایش خرد را به از راه داد. یعنی این گونه آغاز کنیم و سپس بگیم تو این راه دروغ و فسانه مدان، به یکسان روشن زمانه مدان، هر آنش که اندر خورد با خورد، دگر در راه رمز منی برد. با این گونه آغاز بکنیم و پیوستگی شاهنامه سوای ایلیاد و اینا که 4 داستان سواس و هر کدوم ایلیاد بوده و خود کتابم ایلیاد نام گذاشتن، که داستان اسب تروا و شهر تروا و داستانشو میدونید یا یه بار دیگه من در برنامه شما خواهم گفت، این استش که پیوستگی اونا داستان پیوستگی داره، این نه، این رویدادهای گوناگونه که بخشهای گوناگون همه پیوستگی که داره با اندیشی نیک و اندیشی بده. من میکروفون در دست شما میذارم اگر سخنی بود. بس سپاس فراوان آقای قویدل. یه پرسش دیگه ای که من داشتم درباره آیا منفستوی زرتشتی دیدی هست در شاهنامه یا آیا نه؟ باور کنید این پرسش در یک مستندی که به زبان انگلیسی فراهم داره میاد، از استاد جعفری هم در اونجا تشریف داشتن و با مهری که استاد داشتن منم در اونجا بودم و کسان دیگری هم بودن، اردشیر جان انوشیروانی، دکتر انوشیروانی بوده، شاهین نژاد بوده و کسان دیگری،
در اونجا گفته بود کردن، این پرسش اونجا هم از من کردن، آیا شاهنامه منیفست زرتشتیه؟ نه، من باور ندارم منیفست زرتشتی به عنوان تبلیغ زرتشتی باشه یا خودشو بخواد زرتشتی معین کنه. با این روی شما در جای به جای اون میبینید، یکی اینکه ما در خود چیز آیین زرتشتی میبینیم که انسان چقدر به طبیعت نزدیکه، به گونه‌ای که به ما گفتن طبیعت پرست، و راستم میگن ما طبیعت پرستیم، چون پرستیدن از پیراستایی میاد، پیرامون ایستادن میاد، و ما هممون در پیرامون این زیست بوم یا طبیعت ایستادیم و از اون نگهداری میکنیم، ما برامون بسیار ارزشمنده. پس پرستاری که اون شما میگید درسته، پرستاری که اونا میگن درست است، منتها معنیشو اشتباه گرفتن. همچنان که از بیمار پرستاری میکنیم، از پدر و مادر پرستاری میکنیم، از آتش پرستاری میکنیم، از خاک پرستاری میکنیم. شما نگاه کنید در گذشته ها به خاک نمیسپردن، بر روی سنگ میذاشتن که خاک آلوده نشه. پس این مانیفست زرتشتی به این گونه در همه جاش میبینیم. باز بردباری رو شما میبینید در شاهنامه، گزینش رو میبینید شما در یسناسی بند دو نام میبره و انسان رو سوا سوا نام میبره، زن و مرد. شما در اسلام میبینید باز که آیین های ابراهیمی هست، میگه فبشر عبادی الذین یستمعون القول و یتبعون احسنه، بشارت بده عبادی الذین، آنهایی که عبد شدن و عبادت میکنن، و آنها الذین هم که نسبته، و اینها همه مسلمانان هستند و بیشتر هم راستش مردونه است. یستمعون القول، استماع کنن، بشنون قول سخنها رو، و یتبعون و اطاعت کنند، نگزینش کنن، احسنه، اونایی که بهترینه. همینو در یسنای 30 بند 2 میگه که ای مرد و زن، میدونی من دونه به دونه اینو نمیگم ولی در اون مایه اینه که ای مرد و زن، به سخنان خوب و خوش، خوب و بد گوش بدهید و از میان آن برگزینید. روشن است که دانا نیک و نادان بد را بد میگزیند. شما نگاه کنید که چگونگی بستگی این سخن شاهنامه رو شما در سخن اشو زرتشت رو در اینجا ببینید. شما پیوستگی با طبیعت شو داستان کیومرس رو نگاه کنید. در کیومرس، در داستان کیومرس، دد و دام پیش کیومرس آسودن، آرامش دارن. چرا آرامش دارن؟ چون در این آیین، در این اندیشه اشویی و آزادگانه یا آزادانه، بدین گونه است که من و اسب و شتر و مورچه و اینها همه ما تو این کره زندگی میکنیم، بر روی این زمین زندگی میکنیم و زمین از آن هممونه. در اونجاست که در داستان ایرج و برخوردش با برادرش میخوان از میانش بردارن، میگه می آزار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خش است. این استش که این پیوستگی با طبیعت اونجا میبینیم که چقدر اینها انسان‌ها با هم نزدیک. بریم به داستان رستم برسیم، می‌بینیم که رستم با اسبش پهلوانه، تنها کس دچار زورمند است، ولی اون پهلوانی کامل نداره، 100% نداره. برای نمونه داره میره خواب اسبش رو از میان دزدیدن، از کنارش برداشتن بردن، بسیار خشمگین، بدخلق، بدخویه، داره راه میره، زینش بر روی دوشش همه چی، و بسیار ترشروی، بگه چون این است رسم سرای درشت، گهی پشت بر زین، گهی زین به پشت. یا باز در جاهای دیگه میبینیم در هفت خان رستم اژدهای آمده میخواد اینو آسیبش برسونه، اسب میکوشه، هرچی رستم رو بیدار میکنه تا دوبار خشمگین میشه، میگه اگر بیدارم کنی میکشمت. ببینید اسبی که در بخش دیگری همپای انسان در طبیعت، در زیست بوم، خوشتر نگاه میکنه، یا حتی هنگامی که شغاد با شاه کابل، کابل خدای، همکاری میکنه که اینو از میان برداره، اسب پیدا میکنه و نمیپره و به زور رستم میپسه. پس پیوستگی انسان و ارزشش به طبیعت در جا به جای این نگاه میکنه. باز گزینش رو نگاه بکنیم، گزینش شما سهراب رو نگاه بکنید در داستان رستم و سهراب، گزینش فرانک هم نگاه کنید که اینو من در انجمن زرتشتی هم گفتم. شما نگاه کنید در هنگامی که دوره ضحاکیه، درست مانند امروز، مادر این فرزند و فرزند آبتین و خودش فریدون رو از این هازمان، از این جامعه سوا میکنه که اندیشه های بد این رو بار نیاره، آموزش نده، ور میداره میبره در یک مرغزار با گاو برمایه یا پرمایه
میخورونه. چرا پرمایه؟ چون مایش پروپیمانه، تنها پروپیمان خوراکینی که فرهنگی هم هست، چون این گاو رنگ خوشی داره، رنگ ویژه‌ای داره و همه از ویژگی برخوردارن. فرانک از خردمندی ویژه برخورداره، ضحاک از ستمگری ویژه برخورداره. آن کسایی که نگهبان مرغزار دوری میکنه از ضحاکیان و دور است و از اون ویژگی ها برخورداره و فریدون میره اونجا آموزش میبینه و این مادر ویژی و خردمند همواره از ضحاکیان یک گام پیشتره. هنگامی که اونها میخوان بیان و فریدون رو بگیرن، این باز فریدون رو رها میکنه و ممی داره میبره و به پیر دانایی میسپره و این انسانی که از اندیشه های بد دور شده که همواره گزینش خوب و بده، این نیکو بده میشه فریدون و رهایی بخش میشه. باز نگاه کنید، یا درفش ایرانی رو که نگاه بکنید، درفش کاویان در هنگامی میاد که انسان درفش برمیافرازد که آزادگی رو به دست بیاره، رهایی رو به دست بیاره. ببینید اینو در برابر داستان سهراب رو نگاه کنید که برخورد دیگه، که جوانی هست در اون هازمان، در اون جامعه‌ای که داره زندگی میکنه، تازه ضحاکی نیست، افراسیابیه، که افراسیاب از فرزندان خود فریدونه، از نوادگان فریدونه. با این روی باز آلودگی داره، نماد اندیشه های بد و یورشبره، که فرهنگ ایران یورشبر نیست. هنگامی که ما اونجا رو نگاه بکنیم، میبینیم که این سهراب آموزش ویژه نمیبینه، پسر فرزند بهترین و بزرگترین و قویترین پهلوان ایرانی است، میاد میخواد خودکامه بشه، خودش و پدرش همه جهان رو بگیرن، کابوس رو بردارن. پس از اون گمان میکنه بچگانه هم میاندیشه، با اینکه داستان پر آب و چشمیه، و میاد و میخواد خودش یا پدرش رو کشتن بده. اگه من بخوام بپردازم به این، جا به جای شاهنامه همش برخوردار از اندیشه های اشو زرتشت. سپاس فراوان. استاد جعفری، شما میخواین چیزی در این مرحله اضافه بکنین؟ من باز یادآوری میکنم که در شاهنامه زندگانی اشو زرتشت رو به نام دقیقی که خودش زرتشتی بوده، اونو گرفته اونجا گذاشته و کار بسیار خوبی رو کرده. اون چیزایی که درباره دقیقی گفته اونو من نمیپذیرم، یک کسانی دیگه گذاشتن. یعنی سبک خود فردوسی گرامی نیست. اینها رو ما باید ببینیم، داستان زرتشت داره و گفتگو از سر به صحیح. مردم همش به فکر سرون، گفتگو از سر نیست. هر برگی از اون سر، هر شاخی از اون سر یک دانش بزرگی. یعنی این سر باید گفت سر به دانشه. این رو فردوسی یا به گفته دقیقی که فردوسی اونو پذیرفته، اینها رو گذاشته و این نشان میده که زرتشت هرچی به شاه یا باید گفت شاهنشاه گشتاسب گفت، همش گفتگو از روی دانش و بینش و زندگانی بسیار درست، شاد و آباد بوده. خواهش میکنم. من پروانه میخوام دنبال سخن بابا رو بگیرم. درباره دقیقی که گفتگو میشه، یکی این که من باور دارم که داستان دقیقی آورد بابا، گمان میکنم شما هم اینا به من آموزش دارید یا اینکه خودم از دانش شما بهره گرفتم، اینه که من گمان میکنم که فردوسی داستان اشو زرتشت رو از دقیقی آورد، دوتا آرمان داشت. تنها این نبود که خواست بالا دقیقی رو بیاره، یکی این که نگیرم بکشنش، چون اگر این میشست میگفت و میزدن میکشترش، و این کارو با یک ریزبینی و ظرافتی کار کرد. یک. دو اینکه یک بخشی در آغاز هم داستان دقیقی هست که درباره دقیقی سخن میگه که ناآگاهان بهره برداری بد میکنن. در اونجا میگه که جوانیش را خوی بد یار بود،
اینو میگه ابا بابدی او به پیکار بود. این خوی بد من گمان میکنم آدم گفته این خورقش تند بوده، بد اخلاق بوده، تند خوی بوده، هیچ معنی هم جنس باز یا هیچی به هیچ روی نمیده. در یک جایی هم بود من اینو گفتم، اینو ساختن. من نمونه ایم براتون بگم که این ساختگی ها دروغه، صد درصد دروغه. گرچه حال ما کار نداریم که هم جنس بازی اینا رو نمیخوایم داوری بکنیم، نه، من اینه که در این شاهنامه به نامه پژوهشگر داریم میگیم، استاد بزرگ و من شاگرد دارم میگم. و نکته ای که در اینجا هست، من سیدی سیرجانی رو میگم. جناب شهرجان، شما سیدی سیرجانی رو دیدید که چند سال پیش گرفتن و از میان بردن و گفتن که این در سن 70 و چند سالگی هم جنس بازه. اصلا انسان احساس جنسی نداره، در 70 چند سالگی اینو کشتن. شما نگاه کنید هنگامی که در صده 21 در هزاره 4 از آمدن زرتشت، در هزاره 3 از آمدن کوروش و یا مردمان ماد در ایران و آغاز پادشاهی در ایران، اینا میان میگن پس از این چند هزار سال که این آقای سعیدی سیرجانی چون با ما نساخته پس هم جنس بازه. شما این ببینید، سپس برید نزدیکی 100 سال پیش و ببینید اونگونه چجوری بخواستن برخورد کنن با دقیقه یکی که گرفتن کشتنش. پس از اونم اومدن یک چیزی هم دربارش گفتن که ناروایی کردن و این سخن نبوده. اگه هم بود خب میتونست خود فردوسی بگه، در این زمینه نیست. این استش که هم که بابا گفتن استاد بزرگوار و پدر گرامی آوردن سخنان دقیقی به این گونه بود با هوشیاری بود است. من سپاس فراوان، چقدر آگاهی های زیبایی. من یه پرسشی دارم درباره هوشنگ که آیا آتش یافت یا افروخ؟ چی میتونه؟ چشم. ببینید، همچنان که باز من میگم همه دانسته هم از باباست و اگر من جاییم رفتم آموزش گرفتم باز با راهنمایی ایشون بوده و همون دکتری هم که افتخارم من دادند، ایشون به دست ایشون پروفسور فرهنگ مهر، پروفسور ابریو و دکتر داریوش ایرانی بود که خود شما هم بودید. اینها همه باریه که از کوهستان خرمن دانش استاد من یک ذره خاک برداشتم، یک چکه برداشتم. کوهستان بزرگی، کوهستان باور نکردنی، باور نکردنی بزرگی. یعنی باید همچون این کوچکتر 20 و چند سال شاگرد ایشون باشی تا بدونی که چه، یعنی یک آموزگار بسیار بسیار خوبی از زرتشت و از فردوسی و همه اینها. ببینید، سه یافته یا کشف انسان در درازای همه زندگی داره. یافتن راه افروختن آتش نخست، دانه‌کاری یا کشاورزی، سه خواندن و نوشتن. این هر سه در زمان این پدر و پسر راه پیدا شد، در زمان هوشنگ و فرزندش طهمورث. خب آتش رو میگیم، شما نگاه کنید که برای نمونه در آیین ابراهیمی آتش از آسمان میاد. اینی که میگم در شاهنامه و در فرهنگ ایرانی پای انسان رو زمینه. اینو دارم به کسانی میگم که دکترای فیزیک دارن، دکترای شیمی دارن و با همه مهری که به فرهنگ ایران دارن گاهی آشنایی ندارن. و من دیدم یکی از این دکترای رشته های فنی داشت در یک جای گفتگو میکرد، میگفت خب میگی ما فرهنگ ایرانی، پس فرهنگ عراق چی میشه، فرهنگ ترکیه چی میشه؟ که من دیدم این جوان یکم آگاهیاش 100% نیست. اگر نه میدونست که هنگامی که ما میگیم فرهنگ ایرانی، فرهنگ پشتی ایرانه. ما مرز جغرافیایی و سیاسی و گیتاشناسی نداریم، مرز ما فرهنگیه. یعنی هنگامی که میگیم ایران، از چین میگیریم میریم تا اروپا، این پشته ایرانه، فلات ایرانه، نجد ایرانه، هرچی میخواییم بشیم. به هر روی این استش که این یافتن آتش اونها از یه جا آوردن بهشون دادن. حالا بگذاریم که در یونان خدای آتش داره، خدایی داره آتش، خودش خدا داره، یا باد خودش خدا داره، که در دینهای پیش از اشو زرتشت هم ایرانیان هم دوست استاد به همین گونه بوده اگه درست داشته باشم. به هر روی این استش که هنگامی که به شاهنامه میرسیم، همچنان که گام به گام بر پایه دانش پیش میاد، دریافتن آتش هم درست بر همین پایه است. شاهنشاه با مردم رفتن بیرون، یک چیز درازی از دور داره میاد، ندیدن. ایرادی گرفته شده بود که این چون چیزه میتونه از شاهنامه نباید. پدید آمد از دور چیزی دراز،
اینو گفتن چون این چیزه پس این سرود از فردوسی نیست. اگه اینجور باشه ما شاید 200-300 بیت رو باید از شاهنامه بندازیم و چند بیت اصلی یا سرود اصلی ماننده که ایزد زناچیز چیز آفرید. دو تا چیز در یک سرود. پس نخیر، از فردوسی امروز هم ما به کار میبریم. از دور که داره میاد ما نمیدونیم چیه، میگه چیز پدید آمد از دور چیزی دراز. هنگامی که میاد میبینه ماره. خب هنگامی که میاد این به زور کیانی یک سنگی بر میداره و سنگی پرتاب میکنه به سوی مار. چرا انسان از مار میترسه؟ چون مار شش برابر انسان و سرعت واکنششه، واکنشش تندتره، شتاب شش برابر بیشتر انسان میترسه. خب این میاد سنگ میندازه، نشد مار کشته، ولی کن زراز این پدید آمد از آتش، پدید آمد آتش از آن طبع سنگ پدید میاد، چون همون سنگ گردید خورد و پدید آمد یک آذرنگی و آتش پدید آمد. چگونه پدید آمد؟ خار و خاشاکی که اونجا بود آتش. همین روشی که میگه از اون پس هر آن کس که بر سنگ آتش زدی، آهن زدی ببخشید، هر آن کس که بر سنگ آهن زدی از آن روشنایی پدید آمدی. درست امروز آقایش، امروز این کارو ما میکنیم. این فندک ها یک آهنی رو میچرخونیم، یه سنگ آتش زنی یا چخماق، اون یه لوله است نازکه، این میچرخه روی این، آتش پدید میاد، جرقه میزنه، گاز، بنزین یا هر چیز دیگه پدید میاد. یا تو کوهستان ما خودمون میرفتیم با سنگ آتش زنی آتش روشن میکردیم. خب پس نگاه کنید که اون روش هم باز با دانش انسانیش سازگاره و یادمون باشه که آتش رو پیدا نکرده ها، راه افروختن آتش رو یافته. در جاهایی اومدن گفتن که آتش پیدا، نه نه، راه افروختن آتش، از آن پس هر آن کس که بر سنگ آهن زدی از آن روشنایی پدید آمده. این روشیه که در اونجا که پس از اون میاد آهن رو گداخته میکنه با آتش، بیل و کلنگ میسازه، تبر میسازه و دانکاری رودخونه درست میکنه، دانکاری و کشاورزی درست میده و خواندن و نوشتن رو هم که فرزندش پیدا میکنه. سپاس فراوان. استاد جعفری، درباره آتش همینه، برای همینم هم آتش رو همه، هر کس از هر فرهنگی باشه، آتش براشون ارزشی داره، گرامی آتش، گرامی و خوبی دین بهی اینه که اشو زرتشت می فرماید که آتش هم روشنی میده، هم گرمی و هم نیرو. امروز ما میبینیم همین برقی که ما امروز داریم در این همه، هر چیز، هر نیرویی که ما داریم از آتشه. اگه آتش نبود، در اون زمان زرتشت گفته که آتش نیرو داره، شاید مردم نفهمیده بودن که نیرو چیه. ما امروز بهتر از همه میدانیم که نیروی آتش، باید گفت گرداگرد ما نیروی آتشه. همین صدای من که میرسه به همه، این تلویزیون، اون ساعتی که نشون میده که حالا ما 10 دقیقه بیشتر نداریم، همه اینها نشون میده که آتش چه نیروی به ما بخشیده. و برای همین هم نماد روشنی اهورامزدا، ابر دانش هستی، همون آتش رو ما میدانیم که این نماد اونه. و در قرآن هم آمده الله و نور و سماوات و بالارض. ما میبینیم شم، هر جا میبینیم شم روشن میشه، هر فرهنگی باشه
با این همه که شم یک چیز کهنه‌ایه، با این همه ما با این همه این چراغای و این روشنی که امروزا داریم که باید گفت خورشید در خانه ما هست، با این همه ما اون آغازی که شمع درست کردیم هنوز زنده هست و خودش نشان میده که آتشی که به دو سنگ آهن یعنی چخماق به هم میخوره و از اون هوشنگ یک چیز یاد میگیره، اون ما رو به جایی رسوندن که راستش بپرسید اگر از ما آتش رو بگیرن ما هیچ فرقی به گاو و شتر و گوسفند و مورچه نخواهیم داشت. خواهش میکنم. بابا پرداختن به یک واژه گفتن که من بعدم نمیاد که اینو بگم، برق. خنده داره که ما برق رو به کار میبریم که واژه ایرانی نیست. عرب زبان ها میگن کهربا. کهربا میگه چیه؟ کهربا. یعنی الکتریسیته ساکن ما بشه کهربا. خب بلوچ ها بسیار زیاد زیبا میگن، میگن روشاسا. روشاسا. اونها میگن و استاد نفیسی پیشنهاد کرده بود رخشو که از رخشندگی میاد به کار ببرن. من ببخشید که اینو گفتم، بیدم بدک نیست در این کناره داشته باشه. من یک وقتی که آتش انسان داره میتونه باش خیلی چیزا آب بکنه، خیلی فلزها رو انسان شروع کرد در زمان یا پیریود نیولیتیک که آهن و مس ما کشف کردیم، شروع کردیم اینها رو آب کردن و زندگی انسان رو بهتر کرد. یک جنبه دیگه که آتش داره که بعضی از پروفسورها میگن این تکاملی که از میمانها چیمپانزه ها که رسید به ما انسان ها، این آتش یه رول بسیار بزرگی در از لحاظ سایکی یا اِوولوشن یا تکامل روانی انسان که ما میتونستیم شبها دیرتر بیدار بمانیم و این وهومنامونو که گفتم هفته پیش، منا یعنی نامشو بذاریم مغز، مخ، به انگلیسی میگم brain or mind، اندیشه یه ارگانیه که ما میتونیم باهاش اندیشه داشته باشیم و این یک جنبه دیگه است. و امروز ما میبینیم در تمام دانشگاه ها و دور جهان سمبل دانش و آگاهی و دانایی آتشه. تمام دانشگاه های دور جهان سمبولی که استفاده می کنن سمبول آتشه. دوباره این آتش یک سمبولیه همچنین برای اندیشیدن و برای خردگرایی. این هم یک جنبه دیگه است. و همینجا در نیویورک ما این استاتیو لیبرتی رو که داریم، مجسمه آزادی، که این طرحش و ایدش 300 پیش از 200 پیش از زرتشتیان اومد، از پارسیانی که در هند هستن، که یه بانو هست، بانوی آزادی، که در دستش یک آتش هست که اونم زیبا. ما این مسابقه‌های المپیک رو که هر سال می‌بینیم، نه هر سال، هر 4 سال می‌بینیم، می‌بینیم سمبولش آتشه. وقتی ما میریم واشنگتن دی سی، جاهایی که رئیس جمهورها رو به خاک سپردن، میبینیم روی آنها یه سنگ زیباست و آتش روشن شده. این سمبل آتش بسیار بسیار جاهای و فرهنگای بسیار استفاده میکنه. همچنین که استاد جعفری گفتن، شما در کلیساها برین، در مسجدها برین، میبینیم اونجا هم آتش وجود داره. ما اینجا حدود 5 دقیقه زمان داریم که برنامه‌مون به پایان برسه. آقای قویدل 2-3 تا 4 تا کتاب نوشتن و میخواهم ازشون پرسش کنم که واسه یکی 2-3 دقیقه به ما
بگن این کارهای زیبایی که کردن برای فرهنگ ایران، برای فرزندان ایران، که ما همین جور که آقای قوی دل گفت، فرهنگ ایران یه فرهنگ جهانی است که همه میتونن ازش سود ببرن. بفهم. سپاسگزارم. من 6 کتاب کار کردم، 6 پوشینه است. 2 کتاب به نام بامدادان 1 و 2 که پوشینی فرهنگی فلات ایرانی یا پشتی ایرانی که ندارم، اون دیگه به پایان رسیده و گمان نمی‌کنم دوباره هم چاپ بشه، اونا رو در دسترس ندارم. این پژوهشی در اوستا و آیین یا باور زرتشتی هست که این هست، هم در کتاب فروشی پارس در اوستوود هست، هم در انجمن دوستداران زرتشت بابا پیش شما هست و انجمن زرتشتیان وست مینستر هست، که این پژوهشی است در اوستا، باورهای اوستایی و باورهای زرتشتی از دیدگاه پژوهشگران، برای نمونه چه دوره‌ای زرتشت بوده که از 12000 سال پیش تا 3000 یا 2700 سال پیش که این دیگه رد شده است، تا میشه گفت 12000 سال پیش تا 3700 سال پیش، پیش از این دربارش گفتگو هست. این هست، کتابی هست به نام داستان سهراب و گردآفرید، داستان سهراب و گردآفریدی که این پهلوان زن ایرانی با دانایی پیش میره. در این کتاب که در 2 کمون یا شهرداری سوئد به نام کمک آموزشی یارانه آموزشی درسی زبان فارسی پذیرفته شده، یک واژه تازی ما پیدا نمی‌کنیم. زبان بسیار ساده است، بر پایه دستور زبان فارسی، بسیار جمله‌ها کوتاه است. ایرانیان که در دژ بودند با آگاهی یافتن از گرفتار شدن هجیر بسیار اندوهگین شدند. در همین 3 تا فعل می‌بینیم که این 3 تا کنش یا فعل هیچ کدوم با هم برابری نداره. سرودهای استاد سخن اومده و نقاشی‌های زیبای رحیم غفوری بچه بدخشان رو هم داریم. این کتاب رو به زبان سوئدی هم من در آوردم و داریم سیدی های در میاریم به زبان کردی، آذری، بلوچی، عربی خوزستان و گویش های حتی گیلکی و تبرستانی یا مازی که بیاد و در دسترس مردم داشته باشه که به گویش داستانی بخونن و سرودها به زبان پارسی. آموزشی برای بچه‌های دبستانی هست، این کتابی هست که بیشتر درس میهن پرستی میده به همراه آموزش زبان، که این باز هم در انجمن دوستداران و جاهای دیگه میتونید اینو پیدا بکنید که در دسترستون باشه. نمادهای ایرانی، همه نهادهای نمادهای ایرانی تا جایی که شده زبان پارسی شده، دستور زبان بسیار درش رعایت شده، کاغذ بسیار خوب و نقاشی های ویژه این کتاب که همای کشیده و بسیار کار خوبی هستش و در دست شما هست. این به زبان انگلیسی هم. سپاسگزارم که شما اینو پیدا کردید، گرفتید. آفرین بر شما آقای امیر شهرتی، زنده باشید. بله، این کتاب هست، در دست چاپ هم دارم. یکی سیمرغ دارم، داستان سیمرغ دارم، 2 داستان کودکان دارم، پژوهش در اوستا اگه بشه جلد دوم در بیارم و بر ما چه رفت چرا رفت، و یکی این که راز و رمزهای شاهنامه که امیدواریم نمنمک بیاد بیرون. سپاس فراوان. چه فعالیتهایی آقای قویدل کرده برای فرهنگ ما آریایی ها. همجوری که جلسه های قبل گفتیم، آریایی یعنی راستی، و امیدواریم این روش راستی رو، آریایی رو هر روز به فرزندانمون یاد بدیم، که هرودوت تاریخ نویسنده یونانی میگوید که آریایی ها یا ما ایرانی ها به فرزندانشون 3 چیز یاد میدادن. یکی این بود که از سواری، یکی بود که تیر و کمان استفاده کنن، و سومین چیز این بود که فرزندان آریایی باید روش راستی رو پی می بردن، باید راستی رو اندیشه می کردن. و یکی از بدترین کارهایی که فرزندان آریایی یا ایرانی می کردن، یا بدترین چیزی که به دیدشون خانواده مادر پدر می آمد، که فرزندانشون دروغ بگن یا دروغ بگن یا روش عشا که میشه راستی رو راه نرن. این رو ما در فرهنگ زیبای خودمان می بینیم. در جلسه های آینده ما 2 بحث فلسفی خواهیم داشت اینجا. یه بحث فلسفی درباره آفرینش یا خلقت، که این آفرینش چریختی به وجود اومده
و در دید فلسفه سه تا بینش مختلف هست که امیدوارم استاد جعفری بتونه بیاد و بینش یا دید خودشان را به ما نشان بدهد و دکتر انوشیروانی و دکتر آبتین ساسانفر درباره این فلسفه ها چیزهایی نوشتن که امیدواریم آنها هم به ما پیوند ببندن و ببینیم که آیا کسی اینجا رو آفریده و آیا این موجودی که اینجا رو آفریده هنوز در آفرینشش داره کار میکنه و ببینیم چه امکاناتی اینجا هست، چه اتفاقاتی اینجا میتونه بیفته. امیدوارم هفته زیبایی داشته باشین، تندرست باشین و شاد باشین. تا هفته آینده خدا نگهدار همه شما باشد. خدا نگهدار. جای بانو فریدم سبز.